سلام، با آرزو تایم خوش اومدین. من آرزو هم و امروز میخوایم با هم دیگه یه پست متفاوت درست کنیم. امروز میخوایم با هم دیگه آب نبات بازی کنیم. حتما آدامس بادکنکی رو دیدین. امروز میخوایم با هم دیگه آب نبات بادکنکی درست کنیم. بعضی ویدیوهای ایرانی و خارجی رو دیدم که این کار رو انجام دادن، ولی آب نباتی که درست کردن خیلی مزهش بد شده. یعنی حالا اون چیزی که خودشونم میگن مزه اصلا آب نبات رو سوخته میده، به خاطر اینکه اون آب نبات رو به اشتباه آب کردن. یعنی موقع آب کردن آب نبات رو سوزوندن. ولی این روشی که من میخوام بهتون یاد بدم فوق‌العاده آب نباتش هم خوشمزه میشه. یعنی در کناری که دارید از این حرکت لذت میبرید، آب نباتش هم میتونید بخورین و خیلی هم خوشمزه است. بعد من برای این کار از این آب نباتای حالا قدیمی ها بهش میگن آب نبات قیچی، از این آب نبات قدیمی ها دارم استفاده میکنم. طعمش هم فوق العاده است و اینکه میتونین هر رنگی که دوست دارید هم درش بیارین. البته من توصیه میکنم که شما رنگ نریزین. اگه فقط برای خودتون دارین درست میکنین و نمیخواین ازش ویدیو درست کنین، ولی خب دیگه اگه دوست داشتید بریزید هر رنگی هم که بخواین میتونین در بیارین. خب حالا 90 گرم آب نبات رو میریزم توی مایتابه. 1/8 لیوانم آب میریزم توش. اگه خواستین رنگ اضافه کنین 1-2 قطره هم رنگ ژله خوراکی بریزین توش. زیرش رو روشن میکنم و آروم همش میزنم تا آب نباتام آب بشن. رو حرارت کم مدام با لیستک همش بزنین تا آب نباتتون نسوزه. وقتی اینطوری آب شد خوبه. واسه من حدود 7 دقیقه طول کشید تا آب بشه. خب اینم از آب نبات ما. حالا بریم واسه تستش. اینجاهاش که باد نمیشن خیلی داغن، مواظب باشین. مزه پشمک میده. این آب نبات سریع خشک میشه، ولی اصلا نگران نباشین. تا سفت شد دوباره همینجوری چند قطره به اندازه مثلا 1-2 قاشق غذاخوری آب بریزین توش، دوباره آبش کنین، دوباره میتونین همین کار رو انجام بدین باش. این خیلی سریعتر آب میشه چون خیلی خودشو نگرفته. نهایتا حدود 1 دقیقه طول میکشه.
کل خونه رو آب نباتی کردم با این کار. یکی دیگه غیر از خودمون صاحب خونه بود. بدبخت اون به این گردی که من به خونه سالم. خب اینم از یه ویدیو درخواستی دیگه. امیدوارم که ازش لذت برده باشین. من گاهی براتون ویدیوهای فان درست میکنم، گاهی طرز تهیه انواع غذاهای ایرانی و کره‌ای و درخواستی های شما و هر چیزی که فکر میکنم ممکنه به دردتون بخوره براتون درست میکنم. ویدیوهای دیگه هم ببینین، مطمئنم که ازشون لذت میبرین. و اینکه من اینجا رو داغون کردم، کی میخواد اینجا رو جمع کنه خدا میدونه.